میفرمایید که آقای خامنه‌ای واسه بقیه هیچ کار نکرد. شما مطلع هستید که مزار آقا امام هادی علیه السلام رو بمبگذاری کردن، مزار امام حسن عسکری رو بمبگذاری کردن. چون اونجا رو ساختی ساختن؟ شما خبر دارید؟ برادر بزرگوار من، سوال من از بقیه، حالا اونو جواب میدم. کی اون را ساخته؟ اون را مردم ایران پول جمع کردن، مردم عراق پول جمع کردن و دولت عراق اونجا هیئتی دارد، اوقاف شیعه اون را بازسازی کرده. شما نگو خامنه ای درست کرده. حالا سوال ما راجع به بقیه از جان من. حرم عسکریین علیهم السلام، دولت عراق دولت شیعه هست و علما و حرم عسکریین اینقدر موقوفات داره، مردم اینقدر برای بازسازی اونجا حرم ائمه مثلا پول جمع کردن از ایران، خارج ایران، از خود مردم عراق، مردم کویت، شیعیان عربستان سعودی، قطر و غیره. شما این را نگی خامنه ای کرد، دروغ نزن. شما حرف راست درباره بقیه به من جواب بده. من نگفتم که رهبری کاری کرده. من سوال من از شما اینه. بله چرا همین مردمی که شما میفرمایید که پول جمع کردن، کمک کردن، همین مردم ایران که قبل آقا امام هادی علیه السلام، امام حسن علیه السلام، چرا بقیه که شما میفرمایید درست میکنن؟ چرا؟ به دلیل اینکه وهابیان نمیشه باشون به زبان خوش صحبت کرد. اینا دشمن کیان؟ اینا اگه بتونن اونجا رو هم میکنن برج. من به شما میپرسم برادر من از شما میپرسم که شما به من بگی آیا اسرائیل از لحاظ اقتصادی، از لحاظ نظامی، از لحاظ فرهنگی، از لحاظ علمی پیشرفته تره یا عربستان سعودی؟ مسلما اسرائیل. احسنتم. اونجا شما برای 4 تا فلسطینی اونجا اگر بگید که اسرائیل صدمه میزنه، جنگ اتمی پیش میاد، میگه ما نمیترسیم، ما اینجا از مظلومین غزه، طفلان غزه دفاع میکنیم. اونجا حاضری که تمام ایران، تمام مردم ایران را فدای مردم غزه و مردم فلسطین و اینها بکنید، از اسرائیل نمیترسید. این من حرفی ندارم که وهابیت دشمنه، من میگم وهابیت سرسخت‌ترین دشمن ما، در این شکی نیست. اما اینها اونقدر نه از لحاظ اقتصادی، نه از لحاظ علمی، نه از لحاظ نظامی، ولا از لحاظ نفوس و عدد مردم، عددی هستند که مقابل مردم ایران تنها. حالا شیعیان بیشتر از ایران هستند، مردم عراق شیعه هستند، در کویت، در خود عربستان سعودی شیعیان خیلی زیاد است، در خود عمری های عربستان. اینطوری نیست که تمام عربستان همگی عمری هاشون وهابی باشه، در بین اونها مردمی که به زیارت قبور و زیارت و ساختن قبور اعتقاد دارن عددشان خیلی زیاده، در مقابل اونها چیزی نیست. حالا من شما میپرسم که رهبر شما وقتی که از اسرائیل نمیترسد، از امریکا نمیترسد و حاضر کشور ایران را تا سرحد مرز جنگ اتمی ببرد و اونجا آمده انواع تحریم ها بر ایران وارد شده، در این 30 سال در برای بازسازی قبور ائمه بقیه علیهم السلام چیکار کرده؟ شما به من بفرمایید. نگی که وهابیت دشمن ما هست. بله من قبول دارم دشمن ما هست. اما اسرائیل از او قوی تره. از اسرائیل وقتی که نمیترسد چرا اینجا آمده توقف کرد؟ اگر واقعا انگیزه دینی دارد، غیرت دینی دارد، اگر واقعا خودش وهابی نیست، ناصبی نیست، اخوانی نیست، چرا اینجا هیچ کاری نکرده؟ بفرمایید. آقای اگر اسرائیل رو شما بفرمایید هستن، اسرائیل که واقعی چند؟ بله صدای شما قطع شد نمیاد. ما با اسرائیل که نمیخوایم وارد جنگ بشیم، میگیم قدرتش بیشتره، ما از اون نمیترسیم، ما بنا نیست که بترسیم، که نمیخوایم بجنگ. من نگفتم شما با عربستان بجنگ. کی گفته با شما بجنگ؟ آخر شما آخر من اولا شما این که با اسرائیل در حال جنگ بشید، شما غرش را که میزنید. هر روز اون چاقی از جنرال چاق شما، اون چی اسمش؟ فیروزآبادی چیه؟ به اندازه مثلا یک زن حامله شکم، 3 زن حامله شکم میمونه. اون فرمانده کل قوای شما، اون تمام روز میاد میگه ما اسرائیل رو با خاک یکسان میکنیم، رهبر شما میگه حیفا رو با خاک یکسان میکنیم. من نمیگم شما بجنگید با اسرائیل یا نجنگید، اما این که شما کشمکش دارید و به گروه های مخالف اسرائیل سلاح میدید، این واضح و روشنه، این حقیقته. لذا درگیری نظامی غیر مستقیم شما با اسرائیل داشته اید، این را منکر نشو. عربستان سعودی که میاد میگه اینجا تشنج پیدا میشه، خب اونا که قبور 4 تا امام را خراب کردن، زائرین ما ولو مرجع تقلید اونجا بره، با اون توهین میکنن، با سیلی میزنن، خب اونا شروع کردن مقدسات یک مذهب را و قبور را، قبر را هیچ کس خراب نمیکنه در دنیا، به خدا قسم. حتی امریکایی ها در اینجا اگر ببینید به قبر احترام داره، کاری نداره به مرده، میگه مرده هست از دنیا رفته، ضرری به کسی نداره. اینا من قبور ائمه علیهم رو خراب کردن. شما چی کار کردید؟ به من جواب بده.
صدای شما خیلی خرابه، صدای شما رو من نمیشنوم. خرابه؟ داره واضح صحبت کنید، بفرما. نکنید جناب علایانی، الان من مدتی هست که دارم فرمایش شما رو میشنوم. تعدادی که اخبار ایران رو به شما میگن کلا ضد و نقیض به خدمتتون اطلاع میدن. حالا من خبر ندارم، شما مرا با خبر کن جان من از شما من گفتم به شما که خبر دارید به من بگو. حالا به من بگو که دولت ایران برای کرده. حتی مراجعه کنید، ما فقط تنها مشکلی که توی ایران داریم. بله سوال مرا جواب بده جان من. چیز دیگر نگو. همون سوال من دقیقه. مثلا من میگم من میگم قلب شما درد میکنه، برای قلبت چیکار کردی؟ میگی رفتم پیش دکتر. این جوابه. من از شما پرسیدم که آقای خامنه ای دولت ایران برای بقیه چیکار کرده؟ جان کنید برادر من میخوام این خدمتتون کلی بگم. این اول توجه کنید بعد من جواب سوال شما رو بدم. این چیزی که شما از رهبری ایران اطلاع پیدا کردید بهتون اطلاع ندید. در حالی که شما ایرانی نیستید، داخل ایران زندگی نکردید، ایرانی‌ها رو نمی‌شناسید. حالا 2 روز رفتید حوزه ملی قم نمیدونم کجا نشید بودید، اونجا درس خوندید، یه سری اطلاعات غلط به شما دادن. این اشخاصی که الان دارن به شما چپاراست تماس میگیرن، به شما اطلاعات از ایران میدن، آقا ایران اینجوری شد، آقا ایران اینجوری شد. باور بفرمایید شما رو خیلی سبک شمردن. آقای علایانی به شما شما توهین داره میکنن. شما یک ساده، یک شخص ساده و سالم پیدا کنید، اطلاعات بگیرید. ایران بسیار کشور امن، عدالت همه جاش هست. فقط من مشکل یه مقدار این قضیه از کنم خدمتتون که اقتصادی دارید که ایران حل بشه بهشت میشه ایران. اصلا کشوری مثل ایران نیست، عدالت از سر روش میباره. ما از رهبری راضی هستیم، از ناراجرمون راضی هستیم. شما به نام حالا مقدمه از تمام نشده. شما رفتید تو امریکا نشستید، تو اونجا مشته قایم شدید، همونجا معلوم است که چیکار کنید. شیعه رو میزنید، سنی رو میزنید، وهابی رو میزنید. مقدمه تا نشنیدم. من بی اطلاعم، سلمنا، من خبر ندارم، به من اطلاعات غلط بده. شما خبر دارید، بفرما دولت ایران برای بقیه چیکار کرده؟ من بی خبر، شما با خبر، بفرما. برای بقیه خیلی تلاش کرده ولی متاسفانه بامبست. شما اگر خود همون را بازگو بکن، همون خیلی تلاش چیکار کرده؟ ما خود بنده، ما از خودمونه، من خانواده‌ام یک شرایطی پیش بیاد ما بتونیم بقیه بسازیم. منم تمام باقی را بسازم. سوال من جواب من این نیست. خواهش خانواده شما چیست؟ خواهش خانوادگی شما را کار ندارم. آقای خامنه ای تمام امکانات دولت ایران در دست او هست. چند بیانیه برای بقیه صادر کرده، چی کار کرده؟ اینا رو برای من با شماری بکن. دولت ایران چی کار کرده؟ خواهش خانواده من اینه که بقیه را بسازیم. جان من به خواهش شما کار ندارم. من از سوال دقیق کردم، جواب دقیق میخوام. بفرمایید. من خبر ندارم. گفتی شما رفتی امریکا، در یک گوشه نشستی، شما رو گول زدن، شما نفهمیدی، شایدم تو دلت میگی که من از امریکا پول گرفتم. خب همه اینا درست، من نمیدانم از امریکا پول گرفتم. شما پول نگرفتی از امریکا، شما خبرم داری. ایرانم بهشت از سر کونش عدالت میبره. شما حالا به من بگو که برای بقیه چی کار کرده؟ بار دیگر برای 100 بار از شما پرسیدم، بفرما جواب بده. حالا خدمتتون واسه خودم جناب علایانی، نکنید شما شیعه امیرالمومنین. ما مطمئن باشید اگر راهی باشه متبقی هم رهبری انجام میده، هم مراجع انجام میدن. نمیشه به شهود این بزرگان شیعه شما از کنم خدمتتون توصیه بکنید، خودتون عقل کل بدونید. آخر شما مطمئن باشید از آن یه رفته کنید اگر راهی میبود مطمئنن ایران، حکومت ایران انجام میداد. چرا اینطوری حرف می‌زنید بی‌انصافی می‌کنید شما؟ چی کار کرده جان من؟ عزیز من 1% بذار قرار رو برای تو اشتباه بکنید. چرا خودت دیده؟ دوستان عزیز بیننده خودتان شاهد باشید که من خسته شدم اینقدر این سوال را پرسیدم از اینها. همگی میفهمه سوال من واضحه، سوال من دقیقه. من از اینا پرسیدم که دولت ایران چی کار کرده برای بقیه. اینها برای فلسطین آقای خامنه‌ای چند سخنرانی کرده؟ سخنرانی نمی کند مگر اونجا از فلسطین، از اسرائیلشان صحبت بکنه. چند بیانیه صادر کرده. شما برید روی سایت آقای خامنه ای اونجا سرچ بکنید فلسطین را، مثلا غزه را، اسرائیل را، رژیم صهیونیستی را، الی ماشاءالله بیانیه، الی ماشاءالله سخنرانی. بعد برید روی خود سایت آقای خامنه ای، من این کار را کردم شما انجام بدید، کلمه بقیه را سرچ بکنید.
کلمه بقی را سرچ بکنید ببینید چند تا در چند جا آقای خامنه ای در طول این که 30 سال که ایشان در رأس امور هست، 24 سال رهبره، 8 سال قبلش هم رئیس جمهور بود، برای بقی یک سخنرانی نکرده، یک بیانیه صادر نکرده، یعنی در حتی حرفش نزده. حالا چی برسه مقام عمل؟ شما خودتان برید سرچ بکنید. یک بار بقی را در سخنرانی خود ذکر کرده. اون کی؟ اون زمانی که قبر حجر ابن عدی رضوان الله علیه را وهابیت خراب کردن، اونجا به خاطر اینکه به خاطر قضیه سوریه، به خاطر چونجا منفعت سیاسیش هست، در اونجا بقی را ذکر کرده که بله وهابیت امروز آمدن قبر حجر ابن عدی را خراب کردن، سابقا هم اسلاف اینها بقی را خراب کردن. فقط این قدر گفته. و غیر از آن فقط در مسائل حج در اونجا در سایت ایشان مطالبی راجع به بقی موجوده که مثلا اونجا حجاج وقتی که حج میره، چون خودش مرجع درست کرده، حجاج وقتی که حج میره در مدینه منوره چه اعمالی را به جا میاره. و الا از بیانات ایشان، از سخنرانی هایشان یک لفظ بقی را نمیبینی. بالعکس اونجا برید سخنرانی هایشان درباره فلسطین ببینید، امریکا، اون مسائلی که اصلا ربطی به ایران نداره، منفعتی برای مردم ایران نداره، سر سوزن برای مردم ایران، نه آب درست میکنه نه روغن درست میکنه، بلکه بلا و مصیبت برای مردم ایران درست میکنه. اونا را ذکر کرده. دولت ایران در این 30 خب میگه آقای خامنه‌ای شاید سخنرانی در سخنرانیاش چطور، در اعمالش چطور. شما یک بار ببینید در این 30 سال یک بار وزیر خارجه را فرستاده، یک بار یک کنفرانس بین المللی رسمی گذاشته، یک تظاهرات جهانی، روز بین المللی قدس، روز جهانی قدس گذاشتن. بقی قدس برای ما کدام در شما کدام روایت شیعه دیدید که مستحبه که شما برید این قد ثواب داره قدس برید زیارت بکنید؟ گوش کن قدس برای ما اهمیت مذهبی نداره، اما قبور ائمه بقی علیهم السلام 4 تا مشهد مقدس اونجا هست. یک مشهد نیست اونجا، 4 تا مشهد مقدس اونجا هست، 4 تا نجف اشرف اونجا هست، 4 تا کربلای معلا در اونجا هست. در بقی هیچ جای عالم شما سراغ ندارید که 4 امام معصوم علیه السلام در یک مکان خوابیده و آرامیده باشند. اگر خامنه‌ای شیعه بود، اگر خامنه‌ای وهابی نبود، اگر خامنه‌ای ناصبی نبود، اگر دولت ایران دشمن شیعه نبود، اگر دولت ایران درد مذهب شیعه را داشت، در این 30 و چند سال یک بار برای بقی یک تلاش میکرد. به اندازه 100 که برای فلسطین کرده برای بقی میکرد. نکرده اند دوستان عزیز. و من از ایشان پرسیدم، ایشان میگه من بیخبرم. من بیخبر نیستم، برو سایت خامنه‌ای را ببین. درسته من امریکا هستم اما اطلاع آوری خیلی عزیز. اما اینکه شما میگید ایران همه چیز عدالت میبره، این رو برات بگم که رئیس جمهور شما، رئیس جمهور فعلی، همین کسی که آقای خامنه‌ای با او خیلی خوب میبالد و اینا، حسن روحانی همین چند وقت پیش سخنرانی کرد، گفت در این چند سال گذشته بیش از 10,000 میلیارد اختلاس صورت پذیرفته. این کشوری که از اون عدالت میبره 10,000 رئیس جمهورش میگه، ایشان میگه که اینجا سر و تهش عدالت میبره. عجب عدالتی در کشوری که فقط رئیس جمهورش میگه، نمیگه 10,000، میگه بیش از 10,000 میلیارد از بیت المال رسمی، از بودجه رسمی دولت دزدی شده. اونجا وزرایشان خودشان تمام روز بیانیه میدن، سخنرانی میکنن که 120 میلیارد، یکیش میگه دلار، یکیش میگه چند صد میلیارد دلار گم شدن، معلوم نیست کجا رفته. بیاد این آقا آمده میگه که اینجا عدالت میبره. بفرما عدالت بفرما، خیلی عدالت اونجا. جناب آقای همین که شما وزیر میفرمایید، ما خب علما زیاد داریم تو ایران، علما زیاد هستن. شما بفرمایید علمایی که اسلام مسئولیت دارن توی از کنم خدمتی که مردم رو هدایت کنن، ارشاد کنن، این همه علمایی که مدعی هستن علمای بزرگ شیعه، کدوماشون بیانیه دادن؟ خیلی زیاد. حضرت آیت الله وحید خراسانی مد ظله العالی من من برات بگم گوش کن. علما امکانات دولت را نداره، علما رادیو در اختیارش نیست، تلویزیون در اختیارش نیست، علما بانک ها در اختیارش نیست، علما سپاه پاسداران در اختیارش نیست، علما ارتش تحت اختیارش نیست، علما از دولت ایران میترسن. اما با این هم علما به قدر توان خود سخنرانی، نوح سرایی، از آقای وحید خراسانی و خیلی از مراجع من خودم یادم هست، در روز وفات، در روز انهدام قبور ائمه بقی علیهم السلام 13 شوال، هر سال در دروسشان تعطیله. بله شما چی نگویید که اینها چی کار کردن؟ ائمه علما به قدر توان انجام دادن، اما امکانات اونها اولا بله شما فکر میکنید این کافیه؟ بله فقط لا یکلف الله نفسا الا وسعها. نمیتونه با رهبری صحبت بکنه
میکنه با رهبری صحبت این دلیل دارن واسه این کار. گوش کن نمیکنن با رهبری صحبت بکنن. با رهبری چی صحبت بکنن؟ با این دجال. این دجال اینقدر مغروره، این خودش در بیوت مراجع، در بیت هر مرجع 20 تا جاسوس داره این ملعون. تلفن گذاشته اونجا، سماعت گذاشته که گوش کنه اینا چی میگن. اونجا دوربین گذاشته، دوربین مخفی که اینا ببینن که اینا چیکار میکنن. بعد در کنار اون 20 تا طلبه جاسوس در هر بیت هر روز میفرسته که برید اونجا بنشینید اینا چی میگن. در بین کارکنان دفاتر پر از جاسوسا، خصوصا همین دفتر شهرستانی سیستانی پر از جاسوس‌های وزارت اطلاعات. مراجع داره با خامنه‌ای صحبت میکنه، کجای خامنه‌ای رو درست بکنه؟ کجای خامنه‌ای رو درست بکنه آخر؟ این دون پایین از شأن مراجع ما که با یک کسی که در حمام منصوری اون سابقه اشه با او برن صحبت بکنن یا با اون برن حرف بزنن. بله او کارهای خامنه‌ای یکی دوتا که نیست که خراب باشه، او سر تا پا کارش خرابه. یک وهابی ناصبی آوردید اونجا. بله علما چیکار کنه؟ علما خیلی علما دیگر بیشتر از این توان نداره. مثلا من یک روحانی ام اینجا میتونم سخنرانی بکنم، مثلا میتونم مردم را بگم شما نوحه بخوانید، گریه بکنید. دیگر من از این بیشتر امکانات ندارم، یعنی که من یا یک روزی مثلا تظاهرات مردم بگید شما برید تظاهرات بکنید. علما این کار را کرده اند و میکنند، علمایی که درد دین و درد مذهب دارن. اما امکانات یک دولت خیلی بیشتره از امکانات علما، خصوصا اون علمایی که تحت پنجه دولته. دولت به اونها اجازه نمیده که کاری انجام بدن. میگن ما خود ما هر کار را خود ما انجام میدیم. اگر قرار با وهابیت مبارزه بشه شما سکوت بکنید، ما خود ما انجام میدیم. اگر قرار جواب وهابیت داشته باشه شما حرف نزنید، ما خود ما کتاب چاپ میکنیم، ما خود ما تبلیغ میکنیم. اگر قرار بقی نه شما فعلا کاری نگیرید، تشنج ایجاد میشه، ما خود ما بقی را درست. هر مسئله را شما علما را که اجازه نمیدید اونها در دخالت بکنه در امور. شما که اجازه نمیدید اونها را که اونها کاری بکنه. در حد توان خود علما انجام میدن، علمای صادقین، و اونا عددشان کمه. بیشتر علما هم که علمای فاسد و فاسقن. لذا برادر بزرگوار من، دوستان عزیز، بهترین دلیل ناصبی بودن خامنه ای همینه، خیانت به تشیع همینه. فلسطین را آقا بابا 4 تا ناصبی در غزه. من نمیگم اونا که مظلوم کار خوبیه، نه، ظلم بده، اسرائیل بر اونا ظلم میکنه. بله خدا ظالمین را لعنت بکنه. هر جایی که ظالم هست بر یک بینوایی بیچاره ظلم میکنه و بله. اما اون غزه 2 میلیون نفوسشه، شیعیان پاکستان 40 میلیون نفوسشه. از 30 سال که اونا قتل عام میشون. شیعیان افغانستان 7-8 میلیون نفوسشانه. این قتل عام های مسلسل را دیدن. خامنه یک بندازه سر سوزن به اونا کمک نمیکنه، بلکه بالعکس به اون قاتلین اونها کمک میکنه. همین الان عکس سمیع الحق را با خامنه ای نشان دادن. این خامنه ای بدترین منافق، این ملعون، این فاسد. اگر درد مذهب داشت، درد دین داشت، این نمیتوانست یک هیئت بلند رتبه دولت را بفرستد با عربستان سعودی که ما تقاضا داریم قبور ائمه بقی علیهم الصلاه بازسازی بشه و اختیار قبور و تولیت این در دست شیعیان عربستان باشه یا شیعیان جهان باشه. مثلا یک هیئتی از تمام شیعیان جهان یا حداقل خود شیعیان عربستان، علمای اونجا اداره بکنن قبور ائمه علیهم السلام حرم را. عربستان سعودی قبول نمیکنه. فشار راههای لازم نیست جنگ بشه، راههای فشار خیلی زیاده برای دولت که یک دولت دیگر را تحت فشار قرار بده. اینها هیچ کاری نکردن. میگم یک بیانیه نداده این ملعون خامنه ای برای فلسطین. برای فلسطین یک سخنرانی نمیکنه. این اصلا مرض فلسطین داره خامنه ای، همونطوری که بعضی مردم مرض بواسیر دارن. بله اجلکم الله. این خامنه ای را مرض فلسطین گرفته. مرض فلسطین این سخنرانی بیانیه همه جا فلسطین، غزه، بله اونا مظلومین رژیم صهیونیستی، رژیم اشغالگر، اونا. من نمیگم اونا خوبه، نه، اما ما شیعه هستیم، ما اولویت داریم. ما بله در عالم مظلوم خیلی زیاده، ما برای اونا خود با کشتن بدیم در حالی که خود ما از اونا بیشتر مظلوم تر هستیم. این کار نه شرعی را گفتن نه عقلی را میگه. این یک خائنه، یک دیوانه را آوردن اینجا که رهبر کردن. دیوانه که نیست، زرنگه، اما خب آدم منحرف یا شیطانه.